أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان. بله شما خوب هستید؟ شما خوبی؟ من هم خوب هستم ممنون. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما بخیر آقا. بخیر آقا. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما همچنین آقا. سلامت باشید. زنده باشید. زنده باشید. خوب دوستان، حالت شما همه دوستان خوب هستند؟ بله آقا. بله آقا. همیشه خوب بله آقا. هست. انشالله. خوب دوستان، ما امشب چه میخوانیم؟ ما امشب در درس کتاب کار. کتاب کار میخوانیم. کار و متن میخوانیم. کتاب کار و متن میخوانیم. و علیک السلام ایمان زهرا خانم، خوب هستی شما؟ بله آقا من خوب هستم. شما خوب هستید؟ خوبم ممنون. شما بفرمایید حالتون خوب است؟ بله آقا حالم خوب است. حال شما چطور؟ منم خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ خانه خوب هستند. خوش میگذرد؟ بله آقا. خوش میگذرد؟ زندگی خوش میگذرد؟ بله آقا خیلی خوش میگذرم. شما چطور آقا؟ الحمدلله خوش بگذرد. من بله همیشه انشالله خوش بگذرد انشالله. وقت خوبی و روز خوبی و زندگی پر از برکت و موفقیت انشالله داشته باشید. خب دوستان، ممنون از شما. بله سلامت باشید. شما هم خب همچنین آقا. سلامت باشید. خب تحسین فاطمه خانم، سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ شما چرا آهسته حرف میزنی؟ بله شما خوب هستی؟ خوبم، بد نیستم. خب شما بفرمایید شما امروز چه کار میکنی؟ آقا ببخشید امروز هیچ بیان نمی کنم. چی شد؟ ببخشید آقا. مشکلی داری؟ بله آقا. مشغول هستی یا حالتون خوبه؟ هر چی دونوں آقا. بله مشکل بھی ہے اور آقا مصروف بھی ہیں اور مشکل بھی ہے، نہیں کر سکتے آج. خدا انشالله شما را سالم نگه دارد. خب شما چطور؟ سما فاطمه رضوی، سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبه ممنون. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستم؟ بله من خوبم. خانواده شما چه خبر آقا؟ هم خوب هستم ممنون. شما امروز چه کار میکنی؟ آقا من امروز اهمیت استاد بیان میکنم. بفرمایید بفرمایید. بله آقا. سلام آقا. سلام دوستان و عزیزان. اسمم سما فاطمه است. اسم پدرم اتوار حسین و اسم مادرم فاطمه است. من اهل هند هستم و در بکرا متولد شدم. در آنجا زندگی میکنم. من 4 برادر و 2 خواهر دارم. من الان سر کلاس هستم و اهمیت استاد بیان میکنم. استاد عزیز من، از شما بسیار سپاس گزارم. شما فقط یک معلم نیستید بلکه چراغ راه زندگی من هستید. روش تدریس شما بسیار آرام بخش و دلنشین است. صدای شما، لبخند شما و نگاه مهربونی شما برای مثل نعمت است. در کلاس شما همیشه آرامش خاصی هست. هیچ کلاسی مثل کلاس شما نیست. من همیشه دوست دارم شاگرد شما باشم.
این آرزوی قلبی من است که همیشه نزد شما درس بخوانم. از وقتی که با شما درس میخوانم آرامش در زندگی امن آمده است. شما مانند فرشته‌ای هستید که با مهربانی آموزش میدهید. هر کلمه‌ای که از شما میآموزم در دل من میماند. شما فقط تدریس نمیدهید بلکه روح ما را هم تربیت میکنید. از زحمت شما بسیار سپاسگزارم. خدا به شما عمر طولانی و دلشاد عطا کند. همیشه برایتان دعا میکنم. بودن شما در زندگی من یک نعمت بزرگ است. شما بهترین استاد دنیا هستید. من به تمام وجود شما را دوست دارم و احترام میگذارم. آموزش با شما مثل نوری است که در قلب من میتابد. شما نوری در تاریکی های من هستید. هیچ کس مثل شما نیست. شما خاص و بی‌نظیر هستید. در دل من حرفهای زیادی هست اما کلمات کافی نیستند. گاهی سکوت عمیق‌ترین احساس را نشان می‌دهد. خلاصه این است که شما بسیار معلم خوبی هستید. شما انسانی بزرگی هستید. در وجود شما خوبی‌های زیادی هست که گفتنش ممکن نیست. اخلاق شما خودش آرامش است. شما بهترین استاد دنیا هستید. شما برای من مثل نوری در تاریک هستید. از وقتی که با شما درس میخوانم زندگیم پر از آرامش شده است. شیوه تدریس شما خیلی آرام بخش است. کلاس شما پر از محبت و آرامش است. جای دیگر مثل آن نیست. هر روزی که با شما میگذرد برایم یک نعمت است. ادب، مهربانی و سکون شما در قلب من جا دارد. شما بهترین انسان هستید. صفات شما بی‌نظیر است. قلبم پر از حرف است ولی زبانم نمیداند چگونه بگوید. شما مثل یک دعا هستید که همیشه در دل من جاری است. در نگاه شما نور، دانش، محبت و انسانیت است. شما بهترین بخش زندگی من هستید. کلاس شما مثل یک باغ پر از گلهای عشق و دانایی است. اخلاق شما مثل باران است که زمین خشک دلها را زنده می کند. شما نه فقط معلم بلکه الگوی زندگی هستید. حضور شما در کلاس برای من یک آرامش خاص دارد. اگر بخواهم در یک جمله بگویم شما برای من هیچ واضحی برای وصف زندگی. ببخشید آقا. تمام شد؟ شما استاد قلبها هستید نه فقط کتابها. شما از هر نظر شایسته تحسین هستید. به خاطر صفات زیبایی شما قلبم پر از عشق شده. من شما را با تمام وجود دوست دارم. حضور شما برای من آرامش و عشق است. تمام شد آقا. شما فرمودید درباره استاد حرف میزنم. شما دیگه درباره استاد حرف نزدید. درباره من که استاد نیستم. من همینطور مثل یک خانواده با شما هستم و با هم یک دیگر با هم درس میخوانیم. من استاد نیستم و شما لطف فرمودید. بله خدا انشاءالله خیرتون بده. خدا انشاءالله خیرتون بده. و شما چون مثلا شما چشمهای خوبی دارید که خوبی ها را میبینید. بله خدا انشاءالله خیرتون بده. من لایق این چیزها نبودم ولی خیلی ممنون از شما. خب دوستان صدای من میرسد به همه شما؟ بله آقا. آقا. خب شما بفرمایید. نشاط فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستید؟ سلام علیکم آقا. خوبم، ممنون. شما خوبی؟ من هم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما امروز چیزی بیان میکنی؟ بله آقا. بله بفرمایید. چیزی بیان میکنی؟ بله خانم نشاط فاطمه رضوی. بله آقا. عظمت والدین.
بلے شما بفرمائی عظمت والد و پدر و مادر. ہاں بفرمائی. وجہ سلام آقا، سلام دوستان. اسلام نشاط است من لهن هستم و امروز احمد پدر و امروز مادر می خواهم اهمیت و پدر و عظمت مادر مادر را و بیان پدر کنم. بیان میکنم. پدر و مادر اهمیت خیلی زیادی دارند. ابتدایی هر کسی و پدر و مادر می شود. در زندگی انسان نقش پدر و مادر خیلی مهم است. بعضی ها اهمیت مادر را خیلی زیاد بیان می کنند و اهمیت پدر را کمتر نشان می دهند. چه شد؟ خب خانم رضوی اشاره بله فرمایید. شد. بله و به بفرمایید. زحمت ها و ایثار و فداکاری های پدر توجه نمی کنند. در زندگی بچه ها نقش مادر نقش مهر و محبت و ایثار و قربانی است، ولی نقش پدر هم در زندگی انسان کمتر نیست. نقش اساسی دارد. نقش اساسی دارد. اساسی نقش اساسی یعنی اہم رول. نقش یعنی رول، کردار. بله آره بله بله نقش یعنی رول. بله بله نقش مهمی پدر نقش مثل اساسی خورشید دارد. است. پدر خودش می سوزد ولی بچه ها را روشن می کند. بله. پدر مثل خورشید است و وقتی که خورشید غروب می کند در دنیا تاریکی می شود. همینطور اگر پدر نباشند زندگی بچه ها تاریک می شود و به بچه ها یتیم می گویند. پدر اصل هر نعمت هست. بله ما هر نعمتی که داریم اصل آن نعمت پدر است. بله در قرآن و حدیث در خصوص یتیم آمده است که با آنها با محبت و شفقت رفتار کنید، مال آنها را نخورید. از این فهمیده می شود که پدر یعنی مجسمه مهر و محبت و شفقت. احسن. سایه پدری مثل سقف خانه می باشد که اگر در خانه سقفی نباشد انسان نمی تواند از گرما و سرما و باران محفوظ بماند. همینطور اگر در دنیا پدر نباشد بچه ها در زندگی خودشان مشکلات را تجربه می کنند. احسن. پدر کل روز بیرون خانه در فضای سرد و گرم و حتی در باران زحمت می‌کشد تا برای بچه ها نان و نمک روزمره را در خانه ببرد که اگر پدر نباشد بچه در مشکلات گرفتار می‌شوند. خداوند ما در قرآن در سوره بنی اسرائیل آیت 23 می‌فرماید وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ بسم الله الرحمن الرحیم وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. پروردگارت حکم کر کہ جزو عندك عندك احدهما الكبر او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. پروردگارت حکم کر کہ جزے او را نہ پرستید پروردگار تو پہلے میقات و به پدر و مادر نیکی کنید. اگر یکی از این دو یا ہر دو یکی از این دو یا هر دو میشه نزد دو پیر شوان. ہر دو میشه نزد تو اچھا یہ بتائیے بیسی اس آیت میں دے رکھا ہے اگر تمہارے سامنے دو ماں باپ دونوں یا کوئی ایک بوڑھا ہو جائے تو انہیں جھڑکنا نہیں. دونوں کا بوڑھا ہونا سمجھ میں آ رہا ہے لیکن ایک بوڑھا کیسے ہوگا ایک جوان رہے؟ ہو سکتا ہے کیسے؟ جس کی ایج کم ہو. بے بس کی بابا آگا عورتیں جلدی بوڑھی ہو جاتی ہیں. عورتیں جلدی بوڑھی ہوتی ہیں
جی عورتیں جلدی بوڑھی ہو تو نہیں، ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے. یا یہ کہیے کہ آج کل دکھائی دے رہا ہے کہ 80 سال کے بڈھوں سے 19 سال کی لڑکیاں شادی کر رہی ہیں مثلاً. تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک بوڑھا ہوگا ایک جوان رہے گا. بے وقتی دن بس پاپا شوخی بو بے پروائی دن نشاط بات. بله آقا. از این آیه فهمیده می شود که اهمیت پدر و از این آیه مادر استفاده می شود که اهمیت پدر مادر آنقدر مهم است که خدا که بعد از بعد از حکم عبادت عبادت خدا خودش حکم به نیکی حکم به احسان به نیکی به پدر و پدر و مادر مادر کرده. داده شده است احسن. که این اهمیت و عظمت بالای پدر و مادر را می‌رساند. اگر زیر پای مادر بهشت است، روی پیشانی پدر هم بهشت است. خداوند به ما توفیق بدهد که به پدر و مادر نیکی و احسان کنیم، به آنها خدمت کنیم و در مقابل آنها عزت احترام بگذاریم. تمام شده. احسن خیلی عالی بود. بله متوجه هستی دوستان؟ بله بله. خب گل ناز فاطمه خانم سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم. بله شما بفرمایید یکی از این دورا شما پیر کنید. ولی شما چه میخوایی بیان کنید؟ آقا من الان در خواب هستم. در خواب هستید. این مهمترین کاری است که انجام میدهید. بله از این بهتر چیزی نمیشه که بخوابید، یک کام استراحت کنید و سر حال بشید انشاءالله. اگر مثلا امکان داره شما هم یه چیزی بیان کنید. آقا ٹھیک ہے. بله آقا من پارسال برای تفریح به اله‌آباد رفتم، میخواهم بیان کنم. بله میخواهم خاطره. خاطره یعنی کسی کو یاد ہے خاطره یعنی؟ اس بله اس کے لیے خاطره یعنی واقعہ یا یاد. خاطره آقا داستان بولتے ہیں. داستان. خاطرے یعنی داستان. خاطرے یعنی جس کہتے ہیں نا میں نے اب میں وہاں گیا تھا پکنک کی داستان بیان کی مثلا، یا آپ کی یادیں بیان کی. یادیں خاطرات زندگی یعنی زندگی کی یادیں. یہ فرمائی من پارسال برای تفریح الہ آباد رفتم میخواهم خاطره الہ آباد را بازگو کنم یعنی یعنی دوبارہ بیان کروں، یعنی اس خاطرے کو اس یاد کو دوبارہ سے تازہ کروں. بھلے بازگو کردن یعنی بیان کرنا بازگو کردن بیان کردن تعریف کردن خاطر تعریف کنم. فرمائیں. آقا من الان آماده نیستم. هرچه می دوست داری آزاد، گفتگوی آزاد. بله حرف آزاد بزنید. چون آقا من در خواب هستم، خیلی خسته هستم. خیلی خسته هستی، خسته نباشید انشاءالله خدا به شما خیر بده انشاءالله. خب چه کسی میخواهد به جای گلناز فاطمه؟ آقا بیان کرتے ہیں. بسم بله اللہ الرحمن بفرمایید الرحیم. سعی کنید. من پارسال در تعطیلات برای گردش به اله‌آباد رفتم. اله‌آباد جای خیلی خوب و جای سکون است، چون آنجا مدرسه ما است. من آنجا چند سال زندگی میکنم. زندگی کردم. آنجا شخصیت بزرگی و الگویی شخصیت های بزرگی جمع زیادہ ہے نا. شخصیت های بزرگی زندگی کردم. مانند و در اله‌آباد خانه پدر بزرگم است. پدر بزرگم بازرگان است. وقتی خانه پدر بزرگم رسیدم، مادر بزرگم مرا آقا اس کو کیسے بولیں گے، بہت اچھے سے ہماری استقبال کیا. بہت اچھے سے ہمارا استقبال کیا. خیلی خوب. مثلا خیلی خوب خوش آمدید گفتن، به طور احسن، به طور خوب. بله خوش آمدید گفتن و مثلا استقبال کردن. مادر بزرگم مرا خیلی خوب استقبال کرد.
و برای من نان، گوشت، کباب، عدس، برنج، شیر، قورمه وغیرہ آماده کرد. وقتی آنجا رسیدم من اول به پدر بزرگم مادر بزرگم سلام کردم. مادر بزرگ من به من بغل کرد. سپس ما در اتاق رفتیم، بسیار صحبت کردیم و پدر بزرگم از من پرسید سفر خوش گذشت؟ من گفتم الحمدلله سفر خوش و خیلی خوب گذشت. بعد از آن مادر بزرگم برای ما غذا آورد. اول من در آوردن غذا به مادر بزرگم کمک کردم. بعد از آن ما همه روی سفره نشستیم و غذا خوردیم. پدر بزرگم به من گفت که ما بعد از خوردن غذا انشاءالله برای تفریح به پارک رفتم. ما خیلی خوشحال شدیم. بعد از خوردن غذا ما چند ساعت استراحت کردیم. حدود ساعت 4 بعد از ظهر پدر بزرگم بیدار شد و برای تفریح آماده شد و ماشین را از خانه بیرون کرد. ما همه سوار ماشین به پارک رفتیم. اول پل نینی رفتیم و رودخانه گنگا دیدیم. رودخانه گنگا هم رفتی؟ بله آقا. بگید. وقتی آنجا رسیدیم آفتاب غروب شد. ما همه از ماشین نزدیک غروب بود. ما همه از ماشین پیاده شدیم چون منظرهای آنجا خیلی خوب و هوای آنجا خیلی خنک بود. ما همه با هم یک عکس گرفتیم و پدر بزرگم برای ما بستنی آورد. ما خوردیم. من دیدیم که مردم زیاد آنجا با فامیل ها آمدن و لذت بخش منظرهای رودخانه گنگا دیدن. منظرهای لذت بخش گنگا، رودخانه گنگا غلط ہے آگا. بله منظرهای رودخانه گنگا بله این درست ہے. منظرهای رودخانه گنگا دیدن و عکس گرفتن. ما بعد از آن به فروشگاه رفتیم و چیزهای زیادی خریدیم. خاله‌ام برای خودم لوازم آرایش و مادر بزرگم برای خانه از چیزهای خوردنی و خواهرم برای خودم یک روسری صورتی و یک جفت کفش سفید خرید. ولی من هیچ چیزی برای خودم نخریدم که پدر بزرگم به من گفت گل برای خودم چیز بخر، ولی من نخریدم. که پدر بزرگم برای ما 2 تا بستنی آورد و شکلات آورد. اور دیگر چه چیزهایی آورد؟ شکلات و بستنی آقا. فقط شکلات و بستنی؟ بله آقا. من خوردم. رستوران نرفتید؟ رفتم آقا. بعد از آن رفتم. آنجا غذا خوردم. تنها رفتید و غذا خوردید؟ نه تنها نرفتم آقا. با پدر بزرگم و مادر بزرگم. ما به پارک فیل ما بعد از خوردن بستنی پارک فیل رفتیم. اول بلیط پارک خریدیم، سپس داخل پارک شدیم. آنجا بسیار حیوانها و حیوان مجسمه ها دیدیم و روی تار نشستیم. بعد از آن ما با بچه ها روی قایق نشستیم. آقا قایق ہوگا؟ بله قایق نشستیم. من خیلی خوشحال شدیم. بسیار تفریح کردیم، عکس گرفتیم. بعد از آن رستوران رفتیم، با هم غذا خوردیم و حدود نصف شب خانه مادر بزرگم رسیدیم. با هم شوخی کردیم و خوابیدیم. شوخی هم کردید؟ دوباره بستنی نخوردی؟ بله آقا. دوباره بستنی نخوردی؟ آقا 4 مرتبه بستنی خوردم. همه دخترها بستنی خیلی دوست دارن؟ بله شاید. بله 4 مرتبه. اول پول نینی، بعد از آن در رستوران، سپس پارک، سپس رستوران. 4 مرتبه بستنی خوردیم آقا. همه یک بستنی خوردن ولی من 2 تا بستنی خوردم. بله راضی شدی؟ احسن. تمام شد؟ بله آقا.
بعد از آن آقا من خوابی دی خواب بله کجا خوابی دی؟ خانه مادر بزرگم. خانه مادر بزرگتان در طلاباد است؟ بله آقا. خیلی خوب خیلی خوب. من آنجا یک هفته میمانم. ماندام یک هفته ماندی. ما بعد از آنجا آن یک مدرسه رفتیم آقا. مدرسه هم رفتید. شما مدرسه تان را دوست داری؟ خیلی دوست دارم. هیچ وقت فراموش آقا اس کو کیسے بولیں گے جب سے آئے ہیں ہم اسے یاد کرتے ہیں. خاطرات مدرسه فراموش نشدنی است. فراموش نشدنی است، ناقابل فراموش. فراموش نشدنی یعنی فراموش نشدنی یعنی ناقابل فراموش. بله خاطرات مدرسه برای من فراموش نشدنی است. بله خاطرات خوبی دارم. بله خوب احسن. دوستان اینجا متوجه هست که ما امروز چه میخوانیم؟ کتاب کار میخوانیم دوستان. مال کے بارے میں بتایا 18ویں سبق میں بتائیں گے جو ہم نے دوسرے دن پڑھا تھا یا پہلے دن پڑھا تھا پارٹ سی کے پہلے دن یا دوسرے دن؟ ان چیز کان چیز برائے چیز مالکیز پہلے دن پڑھا تھا نا؟ پہلے دن دیکھیے جب سے لے کے اب آئے گا یہ 18ویں سبق میں، وہ بھی دوسرے بک کے پہلے بک کے نہیں. میں نے ابھی 11 دن ہوئے ہیں شام والی کلاس کو بھی، مثلا 11ویں ریکارڈنگ کے بعد 12ویں تقریباً میں نے پہلی بک کا ختم کرا دیا میٹر، پہلی بک سے زیادہ ہی پڑھا دیا. بولے ناس فاطمہ چیوی فرمائی. خیلی خوب دوستان دقت کنید. درس چندم درس 17 کتاب کار صفت. خب لطفاً کسی هست این متن بخواند؟ ثنا فاطمه خانم. ثنا فاطمه خانم سلام آقا. بفرمایید. السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. صفت کلاس ما یکی از بهترین و جالب کلاس های مدرسه است. مدرسے کی کلاسوں میں ہمارا کلاس ایک بہترین اور انٹرسٹنگ کلاس ہے. در کلاس ما ہمیں جور آدمی ہست. ہماری کلاس میں ہر طرح کے انسان ہے، ہر طرح کے لوگ ہیں. قد بلند ترین فرد کلاس ما حدود 2 میٹر و 3 سانتی میٹر است. ہماری کلاس کا سب سے بلند قد والا انسان تقریباً 2 میٹر اور 10 سینٹی میٹر اس کی قد بلند ترین فرد کلاس ما حدود 2 میٹر و 10 سانتی میٹر است. ہمارے کلاس کا سب سے بلند قد والا فرد جس کا قد تقریباً 2 میٹر اور 10 سینٹی میٹر ہے بغل دستی من لاغر ترین فرد کلاس است. میرے برابر میں کلاس کا لاغر ترین یعنی سب سے پتلا فرد ہے، سب سے پتلا نفر ہے. بے نظرم بیشتر از 35 کلو وزن نہ دارد. تقریباً میری نظر میں تقریباً وہ 35 کلو سے زیادہ وزن نہیں رکھتا. چاک ترین فرد کلاس ماں 120 کلو وزن دارد. ہماری کلاس کا سب سے موٹا فرد ہے، وہ 120 کلو وزن رکھتا ہے. وہ بسیار خوش اخلاق است. وہ بہت خوش اخلاق ہے. وہ ہمیشہ با دیگران شوخی میکند. وہ ہمیشہ اوروں کے ساتھ مذاق کرتا ہے. رستم احمد. میرا دوست احمد بیشتر وقت خندیرو است. میرا دوست احمد بہت زیادہ ہسمکھ ہے. وہ لبخند میزند اور وہ مسکراتا رہتا ہے.
اما دیگران مانند او، لیکن اور اس کی طرح، اگر اوپر کروں بله احسن. اما دیگران مانند او نیستند، لیکن دوسرے اس کی طرح اس کی طرح نہیں ہے. خلاصے اس کا خلاصہ خلاصہ ما خلاصہ یہ ہوا کہ خلاصہ یہ ہوا کہ کلاس ما و ہم کلاسی ہایم خیلی جھال بند، یعنی ہمارے کلاس ہماری جالباً کلاس اور ہمارے کلاس ساتھی بہت ہماری انٹرسٹنگ کلاس بہت انٹرسٹنگ ہے. من ہمیں آنہارا دوست دارم، اور میں ان سب کو بہت ان سبھی پسند کو کرتی ہوں، بہت ان پسند سبھی کرتی کو ہوں، بہت پسند چاہتی کرتی ہوں. ان سبھی کو چاہتی ہوں. آفرین زہرا چاہتی ہوں. سلام شما خوب هستی؟ آفرین زهرا سلام آقا، من وعلیکم خوبم. السلام. شما شما بفرمایید احسان. صحیح جملے های زیرہ بنویسید، نیچے کے جملوں کا صحیح کریکٹ لکھیے. بفرمایید. تو ثروت مند ہستی. بله. تو ثروت هستی یا ثروت مند هستی؟ تو ثروت مند هستی. بله. شما بفرمایید گلناز فاطمه آنها لبخند میکنند. آنها لبخند میزنند. بله. شما بفرمایید ارشی حسین کلاس ما بزرگ از آن کلاس هست. کلاس ما بزرگتر از کلاس آنها است. بله. شما بفرمایید ارشی حسین بودی اسمت فاطمه. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. انگور از خوشمزه تر هلو است. بله بفرمایید انگور خوشمزه تر از هلو است. بله. صفت تر کے بعد آتا ہے از. بله. انگور خوشمزه تر از هلو است. بعد از شما ایمان زهرا نام تصویرهای زیر را بنویسید. بله. این کیه بفرمایید. یہ ترسو. بله. این ترسو. ترسو می ترسد ترسو نا. اس کو کیا کہیں گے؟ بوڑھا. ترسو ڈرپوک لگ رہا ہے. بله. تو اگر یہ ترسو ہے تو یہ کون ہے؟ پھر یہ بھی تو ڈر رہے ہیں. ضعیف ہوگا آقا. ہاں یہ ہے ترسو، یہ می ترسد. بفرمایید لبخند میزنن. لبخند نہ اسے لبخند تھوڑی کہتے ہیں. می خندد. اوہو اتنی بری شکل. بله. گریه میکند. بفرمایید ترش شیرین. ترش شیرین. دیکھیں لیمو میٹھا والا ہے، یہ کھٹا والا لیمو ہے. یہ خورے ہے یا انگور ہے؟ آقا گرین والے کھٹے ہوتے ہیں. بہرحال کوئی سا بھی یہ ہو سکتا ہے شیرین، یہ ہو سکتا ہے ترش. خوش خیس. نرم زیبر. زیبا قشنگ. زیبا زشت. بله. خوشحال ناراحت. بله. باز بسته. تاریک روشن. لبخند میزنن. آپ میں سے کوئی جانتا ہے کون ہے؟ مصطفی چمران. بله. شهید مصطفی چمران. خب دوستان متوجه هستید؟ بله. جمله بسازید بعد از ایمان زهرا. آقای غلام عباس جالب جمله پرسشی. بله بفرمایید. جالب یعنی انٹرسٹنگ. بله بفرمایید. آیا کلاس شما جالب تر از کلاس ما؟ آیا دوست شما جالب تر؟ متوجه هستی؟ بله آقا. آیا کلاس شما جالب تر از کلاس من است؟ بله. متوجه هستید دوستان؟ همه جور شما بفرمایید
حبیب اللہ حسن عسکری کے نام سے کون ہے؟ خانم ارم کیانی شما پہ فرمائی ہمیجور. ہمیجور یعنی ہر طرح طرح کا ہر طرح نام بھلے کجا نوشتی من نبی بنام ہاں اسکرین نہیں دکھ رہی آپ کو. ہمیجور انٹرنیٹ اشکالی ندارت شما پہ فرمائی تعظیم فاطمه ہمیجور. السلام علیکم در کلاس ما همیجور دانشجو همیجور آدمی هستند. همیجور آدمی هستند. از چاپ به چاپ تا لاغر لاغر از خوشحاله از خندرو تا اخمو. سه سما فاطمه شما بفرمایید به نظر من در کمدی لباس های من همیجور هست. لباس است. بله بفرمایید شماره 3. بله آقا، به نظر من در این دنیا هیچ کس مانند استاد من نیست. به نظر من. خب تحسین فاطمه ولی تحسین فاطمه خانم بله آقا. ولی من درس میخوانم ولی درس نمینویسم. ولی من درس میخوانم ولی امروز درس نمینویسم چون امروز حالم خوب نیست. لبخند میزند شبیه زینب لبخند میزند. السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. آن آقا لبخند میزند. آن آقا لبخند میزند. خیلی خوب. شما بفرمایید آقای فیضان بغل دستی خندرو. آقای فیضان نور معصومه شما بفرمایید بغل دستی خندرو. شما بفرمایید نور معصومه خانم. خوب شما بفرمایید مریم. بله شما بفرمایید بغل دستی من. بله طلبه بغل دستی من خندرو است. شما بفرمایید مریم خندرو بغل دستی. کلاسیم بغل دستی هم کلاسیم. بله کلاسیم بغل دستی خندرو است. بله خیلی خوب. بغل دست مرتب کنید لطفاً. مرتب کنید. خیلی خوب. شما بفرمایید بعد از شما ایثار فاطمه میترسد از گربه موش. موش از گربه میترسد. این در زمان قدیم اینطوری بود. امروزها گربه از موش میترسد. ولی موش از گربه میترسد. خب نشاط فاطمه رضوی وقتی ہوا می آید خورشید می شود روشن بالا. بلے بفرمائید کون بتائے گا اس کو؟ طاہر بطول سیدہ ارم خانم بفرمائید. بلے بفرمائید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقتی خورشید بالا روشن می شود. وقتی خورشید بالا می آید ہوا روشن می شود. خوب گران این لباس شما بفرمایید. بولے ناز فاطمه. شما بفرمایید. طاہر بطول بفرمایید این لباس. بله بفرمایید. لباس های فروشگاه گیرون است. این لباس های فروشگاه. بله فروشگاه نه لباس های این فروشگاه. لباس های این فروشگاه گیرون است. لباس های این فروشگاه یعنی اس دکان کے کپڑے مہنگا. شما بفرمایید گل ناز فاطمه. 4 می خواهد می کند گریه کودک او غذا آن کودک گریه می کند او غذا می خواهد. بله آن کودک گریه می کند آن کودک گریه می کند. آن کودک گریه می کند وہ بچہ روتا ہے.
غزہ مفاد، وہ کھانا چاہتا ہے، وہ کھانا مانگ چاہتا ہے. مخالف کلمہ ہے زیر رب نویسی، نیچے کے جو ورڈز ہیں ان کا مخالف آفرین زہرا کوچک، مخالف کوچک بزرگ. شیرین مخالف شیرین بله. مخالف خوش عرشی حسین خیز خیز. مخالف زیادہ یاد کر لیتے ہیں. ایمان زہرا مخالف زیبا زید. عصمت فاطمہ مخالف ضعیف قوی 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 قوی. وافیہ زینب وافیہ نیستن کجا رفت وافیہ. ام رباب مخالف بالا آئین. وافیہ زینب ہستن وافیہ آئین. مخالف نو شبیہ زینب مخالف نو کوہنے کوہنے کوہنے. متوجہ ہستی دوستان کوہنے. مخالف نرم آغای فیضان مخالف نرم نور معصومے بلے. زبر نہیں، لا حول ولا قوت، اللہ اکبر. زبر زبر نہیں، زبر زبر. بلے. نشاط فاطمہ رضوی مخالف خوشحال ناراحت ناراحت ناراحت. بلے. تو خانم سندرانی مخالف شجاع ترسو مخالف شجاع. تعظیم فاطمہ مخالف باس تعظیم فاطمہ بستے بستے. خیلی خوب. شما پہ فرمائش تما فاطمہ رضوی مخالف ارزان خب. شما پہ فرمائش تحسین فاطمہ خانوم مخالف روشن تاریخ تاریخ مخالف چی فرمودی تاریخ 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 بلے. مخالف فقیر سیدہ ارم خانم مخالف فقیر ثروت مند ثروت مند. مخالف بلے. زینب دار مخالف تمیز کثیف کثیف کثیف. پاسخ دهید روزبین گودوانی چرا از بازار برای خودت لباس نخریدی؟ آپ کے چون همسرم به من پول نداد. چون من پول ندارم. بله. چون من پول ندارم و همسرم به من پول نداد. کل کون کلاس میں نہیں ہے؟ چون لباس گرا فراموش کردم. من چون من کیفرا در خانه فراموش کردم. سیدہ ارم خانوم چرا دیروز به کلاس نیامدی؟ سیدہ ارم خانوم چرا دیروز به کلاس نیامدی؟ چون من دیروز مریض بودم. بله. ہاں زینب چور کی داڑھی میں تنکا. بھلے میں فرمائی شد زینب ڈار شما چرا دیروز کلاس نہیں اومدی؟ چون من دیروز خدا نخواسته مریض بودم. بله. چون من دیشب در سخن در مراسم عزا بودم. متوجہ شدید دوستان؟ نیچے کے جوابوں کے لیے مناسب سوال لکھنے ہیں. چون دیر خوابیدم. چون تحسین فاطمہ خانوم به فرمائید چون دیر خوابیدم. بله. شما چرا شما صبح چرا دیر بیدار شدی؟ چون دیر خوابیدم. بله. طاهر بطول چون خدا کمک کردن به فقیران را دوست دارد.
شما چرا به فقیران کمک چرا میکنی؟ به فقیران را کمک میکنی؟ چون خدا کمک کردن به فقیران را دوست دارد. با توجہ به متن درس کا جو متن کا جو درس کا جو متن ہے اس کو توجہ میں رکھتے ہوئے پاسخ دہی. لاغر ترین فرد کلاس چند کلو وزن دارد؟ لاغر ترین فرد کلاس 35 کیلو وزن دارد. گل ناسپاتی میں چه کسی بیشتر وقت ها خنده رو است؟ دوستم بیشتر نا متن درس کا متن میں رکھتے ہوئے دوستم احمد بیشتر وقت احمد بیشتر وقت ها کجاست؟ خنده رو کجاست؟ دوستم ہاں احمد خنده رو است. چرا آپ نے زہرا یہ کہ بچے ہیں یہ کلاس درس ضعیف است؟ کلاس کے بچوں میں سے ایک کا درس کمزور کیوں ہے؟ چون او بیشتر وقت اشرا برای بازی کردن یا خوردن و خوابیدن استفاده می‌کند. جدول زیر را کامل کنید ارشی حسین. من شستم تو شستی او شست ما شستیم شما شستیم. خیلی خوب. متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. بله متوجه هستید؟ بله. شما بفرمایید اسمت فاطمه ترسیدن سے من می مضارع اخباری. من ترسیدم تو ترسیدی او ترسیدہ او ترسد ما ترسی من می ترسم تو می ترسی او می ترسد مضارع اخباری. بله بله ما می ترسیم شما می ترسی آنها می ترسند. بله بفرمایید کون بولا بھی مضارع اخباری خندیدن سے؟ من می خواندم تو می خواندی او می خواند. می خندد ما می خندیم ما می خندیم شما می خندید آنها می خندند. تمام ہونے کا نام نہیں لے رہے تو جہائی خالی را خالی جگہوں کو باواجہائی مناسب کامل کنید. مناسب ورڈ سے کامل کرنا. روزہائی تابستان گرم گرم تر از چون پول کم داشتم ارزان لباس را خریدم. ارزان لباس را خریدم. ارزان ترین ارزان ترین لباس را خریدم. بله ارزان ترین کیونکہ میرے پاس پیسے نہیں تھے اس لیے سب سے سستا کپڑا خریدا. در زمستان مردم زخیم ترین لباس های شان را می پوشند. دیروز مریض بودم ولی امروز سالم هستم. امروز سالم هستم. این غذا از آن غذا خوشمزه است. نه خوشمزه تر است. خوشمزه نہیں کہا وہ این غذا از آن غذا خوشمزه تر. با توجہ میں سوالوں کو توجہ میں رکھتے ہوئے جواب مناسب کا انتخاب کنید. مناسب جواب من از سیاه گربه میترسم. شماست چه حیوانی میترسی؟ شماست چه حیوانی میترسی؟ من از سیاه گربه میترسم صحیح ہے یا ما از سیاه گربه میترسیم ٹھیک ہے یا من از گربه سیاه؟ من از گربه سیاه میترسم. پہلا غلط اس لیے ہے کہ صفت بعد میں آتی ہے یہاں پہلے اس لیے غلط ہے. دوسرا اس لیے غلط ہے کہ صفت جمع نہیں آتی پہلی بات تو اور اوپر بھی نہیں آتی. یہ اوپر آئی بھی ہے جمع. مادرت تحسین فاطمہ خانم مادرت کدام لباس را شست؟ مادرت لباسم را شست. یہ غلط کیوں ہے؟ کیونکہ مادرت میں نے آپ کی ممی کا سوال کیا ہے آپ جواب میری ممی کا کیوں دے رہی ہیں؟ ایشان لباس ایشان لباس سفید را شست درست ہے.
इन दुरुस्त है। इन चरा गलत है, ये भी तो सही हो सकता था। मादरम लिबास है सफेद राशोश صفات مصدوق दोनों जमा है सिफत आसान आसान گل ناز فاطمه محسن بچه کسی شوخی میکند او با برادران کوچیکش شوخی میکند. محسن با برادران کوچیک ها او با کوچکتر برادرش محسن با برادران بھلے با برادران کوچیکش برادران جمع کوچیک اس کی صفت ہے. وہ اپنے چھوٹے بھائیوں سے مذاق کرتا ہے. دوسرا غلط کیوں ہے؟ کیونکہ یہاں جمع صفت جمع ہے اور یہاں پر کوچکتر برادرش نہیں آئے گا. کوچک ترین برادرش یا آئے گا یا تو یا کوچک ایسے ہی. بھلے شما پہ فرمائید آفرین زہرا برادر بزرگت با خدا توپ بازی میکند. آپ کے بڑے بھائی کون سی بال سے کھیلتے ہیں؟ برادر بزرگان با توپ قرمزها بازی میکند. درست ہے. آفرین زہرا قرمز صفت جمع بنی ہوئی ہے، غلط ہے. جمع بن گیا قرمز توپ غلط ہے کیونکہ صفت بات پہلے نہیں آتی. برادرم با تو به قرمز برادرم با توپ قرمز بازی میکند. تمام شد. درس تمام شد. چه کسی زود زود مت میخواند؟ تحسین فاطمه شما میخوانی؟ بله خانم تحسین فاطمه شما مت میخوانی؟ چه کسی مت میخواند؟ آقا من بخوانید. بھلے آقا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلاس جالب ماں ہماری انٹرسٹنگ کلاس ماں یکی از بہترین و جالب ترین کلاس ہے مدرسے است. ہماری کلاس مدرسے کی سب سے بہترین اور مزیدار کلاس ہے. در کلاس ماں ہمیں جور آدمی ہست. ہماری کلاس میں ہر طرح کے لوگ موجود ہیں. از کوتہ قد تا بلند است. بلند پد بڑے چھوٹے پد سے لے کے پستہ پد سے لے کے بلند پد پس چاپ کا چاپ کا لاغر لاغر موٹے سے موٹا پتلے سے پتلا. بغل دستی مند لاغر ترین فرد کلاس ہے. میرے بغل والا سب سے پتلا فرد ہے کلاس کلاس کا سب سے پتلا تھن. بے نظر من بیشتر از 35 کلو وزن ندارند. میری کلاس میں میری نگاہ میں بے نظرم میری میری نظر میں وہ 35 کلو سے زیادہ وزن نہیں رکھتا. والے کوئی نہیں رکھتے ہیں. میری نظر میں وہی پتلا ترین جو ہے سب سے تھن ترین. میری نظر میں وہ 35 کلو سے زیادہ ویٹ نہیں رکھتا. میری نظر میں وہ 35 کلو سے زیادہ وزن نہیں رکھتا. ہاں یعنی میری نظر میں اس کا 35 کلو سے زیادہ ویٹ نہیں ہوگا جو سب سے پتلا ہے میری کلاس کا. قد بلند ترین فرد کلاس ماں بلند ترین فرد کلاس ماں حدود 2 متر و 10 سانتی متر است. ہماری کلاس کا سب سے لمبے قد کا فرد تقریباً 2 میٹر اور 10 سینٹی میٹر کا ہے. وقوتہ ترین دانش آموز کلاس ماں اور ہماری کلاس کا سب سے چھوٹا دانش اسٹوڈنٹ اور ہماری کلاس کا سب سے چھوٹا اسٹوڈنٹ 1 میٹر اور 20 سینٹی میٹر قد رکھتا ہے. ان 2 نفر وقتی کنارے ہم جب یہ دونوں ایک ساتھ بیٹھتے ہیں ان دو نفر جب دو لوگ کنارے ہم میزدان بیٹھتے نہیں ہیں کھڑے ہوتے ہیں تو ہاتھی اور فنجان کپ کی طرح لگتے ہیں. پیلو فنجان کپ اور ہاتھی کی طرح رکھتے ہیں. یکی دیگر از ہم کلاسی ہائیم بسیار چاق ہستند. ہماری کلاس میں سے ایک میرے کلاس ساتھیوں میں سے ایک دوسرا بسیار چاق ہے بہت زیادہ موٹے ہیں. وزن او حدود 100 کلو است. اس کا وزن لگ بھگ 100 کلو کا ہے. اما چاق تر از او ہم در کلاس ماں ہست. لیکن ہماری کلاس میں اس سے بھی موٹا کلاس میں ہے.
اس سے بھی موٹا کلاس میں ہے. چاک ترین فرد کلاس ما 120 کلو وزن دارد. ہماری کلاس کا وہ فرد 120 کلو وزن رکھتا ہے. وہ بسیار خوش اخلاق است. وہ بہت ہی اچھے اخلاق کا ہے. وہ ہمیشہ با دیگران شوخی میکنند. دیگران شوخی میکند. ہمیشہ دوسروں سے مذاق کرتے بله رہتے چه کسی از اینجا میخواند؟ بله دوستان زود باشید که تمام کنیم. کسی هست که بخواند؟ من آقا. بفرمایید. بتائیے خاموشی ایسی تاریخ ہے. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. در این کلاس درس بچه ها معمولا خوب است. اس کلاس میں بچوں کی پڑھائی عام طور پر اچھی ہے. معمولاً عام طور پر اچھی ہے. ولی یکی از بچه ها درسش ضعیف است. لیکن ایک بچہ پڑھائی میں کمزور ہے. به نظرم او بیشتر وقتش را برای بازی کردن یا خوردن و خوابیدن استفاده می کند. میری نظر میں وہ اپنا و زیادہ تر وقت کھیلنے یا کھانے یا سونے کے لیے استعمال کرتا ہے. دوستم احمد، میرا دوست احمد بیشتر وقتها خندرو است. زیادہ تر وقت مسکراتا رہتا ہے. مسکراتا رہتا اور ہنستا ہے و لبخند میزند اور ہنستا ہے. بله آقا. اما دیگران لیکن دوسرے مانند او نیستند. اس جیسا نہیں ہے. مسعود بیشتر وقتها ناراحت است. مسعود زیادہ تر وقت ناراحت رہتے ہیں. و کم میخندد اور کم هسته. من هر چه از او میپرسم. جتنا بھی میں اس سے پوچھتی ہوں چرا ناراحتی، کیوں ناراحت، پاسخ نمیدهد. وہ جواب نہیں دیتے. خلاصہ یہ کہ کلاس ما و هم کلاسی هاییم خیلی جالبند یا جالب هستند. بله ہماری کلاس اور ہمارے کلاس ساتھی بہت انٹرسٹنگ ہے. من ہمیں آنها را دوست دارم. میں ان سب کو مانتا ہے. ہم چاقها را، ہم لاغرها را، ہم پتلوں کو بھی، لمبوں کو موٹوں کو بھی، پتلوں کو ناٹوں کو بھی، ہم قد بلندها را، ہم قد کوتاها را و ہم لمبے قد والوں کو بھی، چھوٹے قد والوں کو بھی. احسن. متوجه شدید دوستان؟ اینجا فقط دقت کنید. چرا گلناز فاطمه این کلاس جالب ترین کلاس مدرسه است؟ کجا گلناز فاطمه، آفرین زہرا، عصمت فاطمه، ایمان زہرا کو جلدی جلدی جواب دے کے تمام کیجئے. چرا این کلاس جالب ترین کلاس مدرسه است؟ کیوں یہ کلاس مدرسے کی سب سے انٹرسٹنگ کلاس ہے؟ در این کلاس ہمیں جور آدمی هستند. بله بله. خب چاق ترین فرد این کلاس چند کلو وزن دارد؟ بله بفرمایید. بله به نظر شما چرا درس یکی از بچه ها ضعیف است؟ برای بازی یا خوردن یا خوابیدن استفاده میکنند. متوجه شدید دوستان؟ بله. چه کسی همیشه با دیگران شوخی میکند؟ چاک ترین فرد کلاس. بله. متوجه شدید دوستان؟ بله خیلی خوب. قد بلندترین و کوتاه‌ترین فرد در این کلاس چند سانتی متر است؟ قد بلندترین 2 متر و 10 سانتی متر و قد کوتاه‌ترین فرد 1 متر 20 متر. 1 متر و 20 سانتی متر. بله. 1 متر و 20 سانتی متر. بله. متوجه شدید؟ بله خیلی خوب. احسن. وقت تمام شد دوستان.
بله هم درس تمام شد و هم وقت انشاءالله و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. انشاءالله دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما خدا حافظ شما. شما زنده باشید. خدا حافظ شما. خدا حافظ شما. خدا حافظ آقا.